سلام به همه دوستان عزیزم. امیدوارم هر کجا که هستید مثل همیشه خوب و خوش و سلامت و حال دلتون خوب باشه. خوشحالیم در خدمتون هستیم با یک ویدیوی جدید و زیبا. دوستان گلم، ویدیویی که امروز براتون تهیه کردیم مربوط به یکی از زیباترین و بزرگترین مراکز تجاری شمال تهران هستش که دوست دارم این ویدیو رو تا آخر ببینید و امیدوارم ازش خوشتون. این مکان جایی نیست جز مرکز تجاری اوپال که در منطقه سعادت آباد تهران قرار دارد. مرکز خرید اوپال با 13 طبقه تجاری و اداری و 7 طبقه پارکینگ بزرگترین مرکز خرید شمال تهران که ساختش از سال 1392 تا 1398 طول کشید. خب عزیزان، اگه موافق باشید بریم این ویدیو رو و این مرکز تجاری بزرگ و زیبا رو از نزدیک با هم ببینیم و لذت ببریم. خب عزیزان، اگه تا اینجای ویدیو ازش خوشتون اومده ممنون میشیم که کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید. اگه به دوستان و آشنایان خودتون هم پیشنهاد بدید سپاسگزاریم از شما. ممنون میشیم نظرات خودتون رو هم در مورد این ویدیو برای ما ارسال کنید. نظرات شما برای ما مهمه تا بتونیم ویدیوهای زیباتر و جذابتری رو براتون تهیه کنیم. بریم ادامه ویدیو رو با هم ببینیم.